ببینید این کوچکترین باکسیه که ما البته شما میتونید جوجه های حلزون رو هم به عنوان حیوان خانگی برای بچه ها استفاده کنین. یعنی ما دانش آموزانی رو داریم که جوجه ای که همون روز متولد شده بردن در باکس های خیلی خیلی کوچیک‌تر از این که شما در یخچال نگهداری میکنین، بردن و دارن پرورش میدن، مخصوصا بچه های حدوداً 10 ساله به بالا، برای اینکه بخواین شما مسئولیت پذیری رو برای این بچه ها خوب جا بندازین. شما میتونین جوجه ها رو بزرگش رو شما بهتر استفاده نکنین برای بچه ها، چون میخوایم دوره رشد رو متوجه بشن، رسیدگی رو متوجه بشن که هر چقدر رسیدگی کنن اینها بزرگ میشن، اینها میتونن کسب درآمد کنن در آینده، اشتغال، کسب و کار رو یاد بگیرن. شما میتونین جوجه هاش رو برای اون استفاده کنین. اما برای حلزون ها میزان خاکی که لازمه برای حلزون ها، بذارین اجازه بدین من این حلزون داره این باکس رو بیارم. همونطور که گفتم میزان خاکی که شما برای باکستون نیاز دارین بسته به صدف حلزونه. اینجا ما الان حلزون 6 سانتیه، شما پس 6 سانت خاک تا اینجا خاک بریزین برای این حلزون ما مناسبه. خاکی که استفاده میشه 70% معمولا کوکوپیت هست، 30% خاک برگ هست. معمولا ما این کوکوپیت رطوبت رو خوب نگه نمیداره. بعد خاک برگ رو هم که شما به این کوکوپیت اضافه میکنین به این دلیل که طبع گرمی داره و حلزون هم طبع گرمی داره و باعث میشه که به رشد پرورش حلزون خیلی کمک میکنه. حلزون بخشی از خاک رو هم مصرف میکنه. البته خاک بیشتر برای بستر حلزونه، برای نگهداریشه، برای اینکه اگه رطوبت کم شد خیلی راحت یا احساس خطر کرد بره زیر خاک. شما سعی کنین بهترین خاک رو استفاده کنین، ماسه و شن نداشته باشه چون باعث خفگیش میشه. شما 30% خاک برگ و 70% کوکوپیت رو مخلوط کنین و برای استفاده کوکوپیتی که استفاده میکنین نوع هندیون نباشه. میدونین کوکوپیت ها نوع هندی شوره و شوری برای حلزون سمه، باعث میشه حلزون از بین بره. شما کوکوپیت ها رو که میگیرین تو آب بذارین، حتی این حجمش زیادتر میشه، آب اضافی رو دور بریزین، اونها رو خشک کنین، بعد با خاک برگ معمولی، نه خاک برگی که با کود حیوانی چیزی قاطی بشه، خاک برگی که مطمئن باشین فقط خاک برگی قاطی کنین و استفاده. این الان این برای سوپر مولدها میشه استفاده کرد. ببینید 10 سانت شد دیگه. ما باید حلزون استفاده کنیم که 10 سانته، چون حلزون برای تخم گذاری یه حفره ایجاد میکنه، میره پایین و تخم رو اونجا میذاره و موقعی که تخم گذاری انجام میده یه قشای کلاژنی مانندی روی تخم ها میذاره که اینا اصلا پراکنده نشن. شما وقتی میخواین حلزون رو بردارین به هیچ عنوان از لاک اون نگیرین، به هیچ عنوان، چون باعث میشه حلزون کنده بشه، آسیب ببینه و حلزونی که آسیب ببینه از دست خواهید داشت. یک ضربه وقتی که به باکس چسبیده یه ضربه به انتهای حلزون یا سر حلزون بزنید، از همون انتها بگیرین و برش دارین. در هر باکسی این باکس حدوداً 4 تا بیشتر استفاده نمیشه. شما کاهوها رو میتونید کاهو بذارین برای غذاشون هر شب و همیشه غذا در دسترسشون باشه، ولی هر شب که این کاهو رو میخواین دوباره کاهوی جدیدی براشون بذارین یا غذای جدیدی بذارین، حتما غذای شب قبل رو بردارین چون باعث به وجود اومدن حشره میشه و اگر حشره وارد معده حلزون بشه شما حلزون رو از دست خواهید داد. خاک باشه استفاده نکنین چون ممکنه کرمی چیزی داشته باشه و اون به حلزون آسیب بزنه. تو خونه هایی که مورچه داره، مورچه باعث از بین رفتن حلزون میشه. قطعا حلزون از بین میره اگر مورچه وارد بدنش بشه یا وارد خاکش بشه. پس هیچ جاندار دیگه غیر از حلزون داخل خاکتون نباشه. خاکتون هم هر شب 1 سان از خاک و فضولاتش رو میتونین بردارین. البته این حلزون های نوع فضولات دارن، اون فضولات رو میتونین بردارین بذارین تا آفتاب خشک بشه و برای گل هاتون استفاده کنین. بی نهایت حاصل خیزه. برای آب هم میتونین یک ظرف خیلی کوچیکی که زیاد لبه نداشته باشه هفته 1 بار
بذارین که آب بدنشون تامین بشه. البته این حلزون‌ها آب خودشون رو از غذای خودشون تامین میکنن. هفته یک بار هم که شما حمام برای اینها خواهید داشت، ولی آب رو هم دوست دارن. اگر میخواین هفته یک بار و یعنی میتونین یک ظرفی رو بذارین اینجا. البته ظرف میریزه، ممکنه خیس بشه خاکتون، میتونین از آب هم استفاده کنین. البته میگم از ماده غذاییشون آبشون رو تامین میکنن. هفته 2 بار بردارین، ببینید این حلزون رو بردارین، روزی 2 بار به بدنش، صدفش آبپاشی کنین. البته شما میتونین به باکس هم آبپاشی رو انجام بدین. یک سری حفره داره این باکس های ما. البته من این حفره رو نزدم که شما اینجا ببینین. حالا من با ماژیک اینا رو مشخص میکنم. هر 2 سانتی یک بار. خیلی مهمه درست این باکس رو شما حفره رو ایجاد کنین. شما میتونین با هویه هر 2 سانتی علامت بزنین، چون اگر این حفره تعدادش بیشتر بشه رو سر باکس یا بدنه اون، ببینید 5 سانت اول ما معمولا هر 2 سانتی ما یه حفره ایجاد میکنیم. اگر تعداد حفره‌ای که ایجاد میکنین خیلی زیاد باشه، باعث میشه هم دما هم رطوبت رو از دست بده، حلزون بدنش خشک بشه، شما حلزون رو از دست بدین. پس روی ایجاد حفره خیلی براتون مهمه. کنارها رو تماما حفره بزنید طوری که خیلی راحت مثل یک نسیم هوا وارد بشه و خارج بشه. نکته که باید بگم اینه که حلزون ها شبرو هستن، یعنی در روز کاملا خوابن و در شب تغذیه میکنن، جفتگیری میکنن، تخم گذاری میکنن. شما این باکس ها رو به هیچ عنوان جلو آفتاب نذارین، چون اگه اینها جلو آفتاب بذارین، آفتاب باعث میشه که رطوبت رو از دست بده بدنش و حلزون از بین بره. به همین دلیل تاکید ما اینه که تو هرچه اتاقتون تاریک‌تر باشه برای اینا بهتره. اینا تاریکی رو دوست دارن، رطوبت رو دوست دارن، دماتون هم که از 20 تا 28 درجه بالا و پایین نشه. اگر تخم گذاری کردن شما یه قاشق پلاستیکی، تاکید میکنم آهنی نباشه، یه قاشق پلاستیکی بردارین، خاک رو بشکافین تا قشنگ از زیر این معلومه، از زیر باکستون چون شیشه‌ایه معلومه که کجا تخم رو گذاشته. خاک رو کنار بزنین، با قاشق پلاستیکی خاک رو بردارین، تخم رو بردارین و در یک باکس جداگانه دیگه، معمولا ظرف‌های غذایی هستن که شیشه‌ای هستن، سر اون رو هم چند تا حفره ایجاد کنین، فقط سرش رو، دیوارها رو حفره ایجاد نکنین. تخم‌های حلزون رو داخلش بذارین، روزی 2 بار آب پاشی کنین، دماش هم خوب بشه. ظرف 1 هفته تا 10 روز این جوجه ها هچ میشن یا به اصطلاح به دنیا میان. اونها رو باز دوباره بردارین و در یک باکسی به شکل این باکس 1 سانت خاک بریزین، زیاد خاک نریزین، از همین خاک برگا. فقط کوکوپیت استفاده کنین برای جوجه ها تا 3 سانتی بشن، فقط کوکوپیت. شما 1 سانت کوکوپیت رو میریزین روی باکستون. جوجه ها رو که به دنیا اومدن، وقتی که به دنیا اومدن معمولا میان بالای خاک. ببینید، بذارین تخم ها رو هم بهتون بگم. شما تخم ها رو که انتقال دادین به باکس جدیدتون، زیاد خاک روی اون نریزین. ببینید اگر تخم ها هوا ببینه یکی از بین میره و پودر میشه، شما دیگه چیز ندارین. به تخم ها رو به باکس که انتقال دادین با دست یک مقدار خاک بپاشین روش، جوری که اگه با دستتون کنار بزنین بتونین تخم ها رو ببینین، مدفونش نکنین تخم رو. خب یه مقدار خاک روش بپاشین، روزی 2 بار آب پاشی کنین، بذارین کنار. ظرف 1 هفته 10 روز باز میشه. باز که شد بردارین، 1 سانت خاک بریزین کف ظرفتون، حلزون ها رو بچینین روش و فقط تا 3 ماهگی از کاهو استفاده کنین برای جوجه ها. و حتما خاک، تعویض خاکتون چجوریه؟ خاک که معمولا ادرار این حیوان اسیدی هست و اسیدی بودن هم برای این حیوان اصلا خوب نیست. به همین دلیل برای جوجه ها که خیلی مهمتره، چون اگر شما تعویض خاکتون به موقع انجام نشه، یا حلزون دچار خفگی میشه یا همون حالت اسیدی باعث از بین رفتن حلزون میشه. پس هفته 1 بار این باکس های معمولی تا موقعی که خیس نشده، پشه نزده، تا 1 ماه معمولا این اتفاق نمیفته. اما اگه زودتر هم این اتفاق افتاد، یعنی خاکتون جوری شد که خیس شد، چون این حیوانات ادرار هم دارن، خیس شد، فوراً باکستون رو عوض کنید
خاک جدید بذارید و اینها رو دوباره استفاده کنید. برای جوجه ها هم شما هر روز نگاه کنید، چون جوجه ها زودتر خاکشون خیس میشه. اونها رو هم جدا کنید. موقع جدا کردن حلزون ها زیاد به اونها هوا ندین، فوراً جداشون کنین و تو باکس بذارین، چون اگه دچار سرما بشن شما حلزون رو از دست خواهید داشت از دست خواهید داد. خاک حلزون رو شما میتونین اگر دچار حشره شد و خیس شد، شما اون رو میتونین یا بجوشونینش، صافش کنین بذارین خوش بشه، یا روی حرارت بذارین با حرارت بالا. این رو حرارت بدین که ضد عفونی بشه، یه جای بذارین خوش بشه و بعد دوباره از اون استفاده. تا 5 بار میتونین استفاده کنین. البته این نکته هم باید بگم، برای جوجه‌های حلزون همیشه از خاک جدید و تازه استفاده کنین، این کار رو نکنین. ولی برای حلزون‌های بزرگتر شما میتونین تا 5 بار، البته جوشانده بشه بهتره، چون خاکتون کوکوپیت راحت. البته بعضی از عزیزان میگن شما اگه تو محیط پهن کنید این حشرهش میره. نه، حشره اصلا نمیره تا موقعی که شما اینو حرارت بدین، یا بجوشونین یا روی گاز حرارت بدین تا ضد عفونی بشه و بعد دوباره سرد که شد دوباره از اون استفاده کنین. آبش رو هم گفتم، تغذیه‌اش رو هم که توی اسلایدها بهتون گفتم. هر 2 ماهی یک بار تخم میذاره. شما تخم‌ها رو اگر خوب رسیدگی کنید، ظرف 1 هفته شما تا 10 روز جوجه 100 تا جوجه خواهید داشت که این جوجه ها هر 1 ماه اگر باز هم رسیدگیتون خوب باشه ماهی 1.5 سانت رشد میکنه و شما میتونین حلزون رو به مولد تبدیل کنین، هم باز دوباره تخم اون رو بگیرین برای وسایل استفاده کنین، وسایل آرایشی و اینها، یا دوباره همون حلزون رو تخم گیری کنین ازش. حالا باز اگر سوال دیگه هست بریم اجازه بدین یک نکته رو هم من همین آخر اضافه کنم. درسته حلزون وقت زیادی نمیبره، میشه گفت اصلا 1 ساعت وقت برای اینها در روز بذارین کافی باشه، اما اگر رسیدگی انجام نشه شما حلزون رو از دست میدین، چون حلزون اگر خاکش مناسب نباشه تخمش رو داخل صدف خودش نگه میره تا موقعی که فکر نکنه، احساس نکنه که محیطش آماده است تخم گذاری نمیکنه یا غذا نمیخوره، ممکنه غرق کنه اصلا به لاکش بره یا بره زیر خاک دیگه بالا نیاد، اصلا یک جوری میشه دیگه شما حلزون رو از دست میدید. پس درسته رسیدگی خیلی کم میخواد، ولی همون رو هم میخواد، همون 1 ساعت رو هم شما باید وقت بذارین. اگر وقت نذارین شما حلزون رو از دست میدید و سرمایه‌تون رو از دست